همه آنلاین شاپ‌ها یا همه بیزنس‌ها برای سئو میخوان دیگه. فیدبک‌هایی داشتیم که قیمت بالاست. یک ابزار ایرانی رو ما زیاد بهش توجه نمی‌کنیم راستش بخوای. بهت کمک میکنه که وقت تو آزاد میکنه. تحت فشار نه هیچ مشکلی نداره. هیچ مشکلی نداره اصلا. ببین ما اولین چیزی که برامون مهم بود یعنی خودمون بودیم. نه اینو حذفش کن. پس اون مشتریان آمادت رو من ندارم تو داری. خارجی‌ها اونا ببین تمرکزشون رو ایران نیست. به قول فردوسپور میگه اجازه بدید با تو موافق باشم. با این وضعیت مملکت، این وضعیت اینترنت، این شرایطی که هست، مثلا نمیدونم آینده برای شغل خودم متصور نیستم. شما تو دنیا بین‌الملل چیکار می‌خوای بکنی؟ میخوام برم آرایشگر بشم. آقا سلام علیکم، وقت شما بخیر. با سری جدید از مجموعه ویدیوهای کانال من استارتاپ با مانوئل در خدمتتون هستم، فاوندرز تاک، و اینجا هم استودیو مرکز نوآوری ایران زمین. خب در خدمت آقا رضای شیرازی هستیم از جتسو. خوبی آقا رضا؟ مرسی مانوئل جان. چه خبر؟ خیلی ممنون. کاربار خوبه؟ خدا رو شکر. وضعیت خود توی شرایط اقتصادی و توی شرایط سیاسی و این همه چی خوبه؟ داریم میریم جلو دیگه بالاخره. سخته. نمیتونه بگه خوبه ولی خب داریم میریم جلو، تلاشمون میکنیم. خب برای بچه‌ها یه جتسو رو معرفی بکنید و ببینید که جتسو چیه. اول خاصی خودتون هم یه معرفی بکنید اگه تو این دوربین میگید مثلا. باشه حتما. من رضا شیرازی هستم. ما چند تا بیزینس داریم که خب وب24 و سئو24 رو تقریبا از 85 به این سمت جلو داریم میبریم. یه آژانسی هستیم که عمده فعالیتمون تو حوزه سئو و بعدش هم طراحی سایت، و بعد از یه چند سالی به این نتیجه رسیدیم که چقدر خوب میشد اگر ما تو ایران یک ابزار سئو ایرانی داشتیم که هم قیمتش مناسب بود، هم یه سری تحریم‌ها و اتفاقایی که ما تو ایران به واسطه اونا نمیتونستیم از ابزارها خوب استفاده کنیم، یا حتی یه سری دیتاهایی تو ایران نداشتن، بریم به سمتش و جتسو اینجوری به وجود اومد. خب جتسو فکر کنم از خود مجموعه شما آمد بیرون دیگه. یعنی یه نوع استارتاپیه که به قول معروف یه تیم قبلا داشته، یعنی یه تیمی بوده که مشکلی رو توی اون حوزه خودتون پیدا کردید و آمدید براش بیزنس لانچ کردید به نام جتسو. این جتسو که شروع شد، اول کار اولیه‌اش با چه بیزنس مدلی شروع شد؟ یعنی که خب مشکل این بود که آدما فقط مشکل این بود که آدم ابزار درست، یعنی ابزار خارجی گرون داشتن، شما می‌خواستید ایرانیشو بیارید، این بود؟ نه فقط بحث قیمت نبود، یکیش بحث قیمت بود، یکی دیگه‌ش این بودش که ابزار خارجی مثلا شما می‌خواستی رتبه کلمه ها رو تو ایران ببینید، به غیر از یه دونه ابزار بقیه همچین امکانی نداشتن. یا برای کیورد ریسرچ فارسی خیلی دیتاهای دقیق و درستی نمیاد. یعنی مثلا شما الان پس یه دونه این که ارزون بودن است، بله. یکی هم یکی ارزون بودن است، یکی هم این که خب شما اون شمولیت بحث فارسی و اینا رو نداره، درسته؟ خب اگه مثلا ما بخوایم استارتاپ رو بیاریم بگیم که بیزنسی که بین‌المللیه، شما تو دنیا بین‌الملل چیکار می‌خوای بکنید؟ ببین ما الان تقریبا سوالی هم که پرسیدیم، ما از 97 شروع کردیم، 98 معرفیش کردیم جتسو رو و الان خب تقریبا 4 سال خورده 5 ساله که داریم میایم جلو. الان به یه نقطه‌ای رسیدیم که نه تنها اون امکانات ابزار بین‌المللی رو همه رو داریم، بلکه یه چند تا امکان و گزارشی داریم که خاص خودمونه. پارسال هم با 2-3 تا جای مختلف صحبت کردیم برای اینکه بریم وارد بازار بین‌المللی بشیم. برنامه هامون هم هست. یعنی شما فکر می‌کنید مثلا ارزش پیشنهادی خوبی داره تو دنیا بین‌الملل واسه چه؟ فکر میکنم که داریم آره، ولی یک چالش دیتا داریم که خب ما الان تو ایران هم یعنی آدم به نظرش نمیاد که با چه حجم دیتایی شاید مواجهه، ولی دیتای سایت ها و صفحات وب و اینها خب خیلی حجم زیادیه. ما الان 1.5 میلیون وبسایت فارسی رو
خزش کردیم آره شد. و هر کدوم از سایت ها یه تعداد خیلی زیادی صفحه دارن، بکلینک دارن و خب حجم دیتا خیلی زیاده. قاعدتا تو فضای بین‌المللی اینا بیشتر دیتاهای خیلی بزرگتره. یکی از چالشاشه و برای اونم برنامه‌مون اینه که توی در واقع نیچ مارکتی ورود کنیم دیگه، یعنی مثلا از یک امکانات خاصی شروع کنیم بعد بزرگش بکنیم. ببینید شما الان ما بخوایم مثلا بیزنس مدلی به داستان نگاه بکنیم، شما برای شروع کار حالا بگیم همون 97 98 استارت کار بوده، اول در مورد بیزنس مدلش صحبت بکنیم. این که شما چه سگمنتی رو انتخاب کردید ابتدای داستان و چه پرابلمی رو شناسایی کردید و چه ارزش پیشنهادی بهشون دادید و چه دلیلی که با آدم به شما توجه کنم مثلا نرم با ماست کار بکنم. مثلا ببین ما اولین چیزی که برامون مهم بود یعنی خودمون بودیم، یعنی خب یه آژانسی بود، آژانس SEO24 که یه تعداد زیادی مشتری خوب داره، خودش هم یه تیم بزرگی داره به نسبت. بعد گفتیم خب یه ابزاری درست کنیم که نیاز این تیم خودمون رو برآورده بکنه. بعد که این نیاز برآورده شد بقیه هم گفتیم خب حالا بیان استفاده کنن. یعنی اول برای خودتون درست؟ اول برای خودمون، یعنی اول مثلا اون اگه بخوایم مثلا پرسونا در نظر بگیریم یا مثلا یه تارگتی رو، یه سگمنتی رو بخوایم در نظر بگیریم، اول خودمون بودیم، بعد دیدیم خب خیلی چیز خوبیه بذاریم بقیه هم ازش استفاده کنن. یعنی اولین مشتری خودتون بود؟ اولین مشتری خودمون بودیم. آره. چه بعد با بازخورد گرفتید و درست کردید؟ یعنی ما مشکل شما چی بود؟ همون گرون بودن و اینکه گرون بودنش هم برای ما مثلا تو مشکلات خیلی بولد نبود. مثلا ما برای بحث رنگ ترکر بین‌المللی خوب تو اون برهه نداشتیم، اونایی هم که داشتیم خیلی محدود بودن و مجبور بودیم یه چیزی خودمون بنویسیم برای مشتریان که بتونیم استفاده بکنیم. و حالا با گرون شدن دلار و اینا الان خب قیمت واقعا اختلافش خیلی زیاده به نسبت ابزارهای خارجی. یه شانس خیلی خوبم همین بودش که ما یه تیمی داشتیم که این تیمه داشت با ابزار کار میکرد، فیدبک میداد و این خودش خیلی کمک کرد که ابزار خیلی خوب رشد بکنه. اوکی. پس دلیلی که آدم به شما باید توجه بکنن، اول سگمنت نگفتی کی بود؟ متوجه نشدم. ببین اولش سگمنت مثلا که اصلا نمیشه که همه رو یه دفعه برید تازه SEO کار میکردن ولی به مرور که متخصصین SEO کارشناسای SEO به مرور که اومد جلو. چرا کارشناسا متخصص SEO؟ به خاطر اینکه مثلا یه سری پروژه داره، یه سری وبسایت داره، برای اینا کیورد ریسرچ میخواد. پس اکسسش بالا بود، نیازش بالاتر بود. انتخاب اون رو داشتید. اوکی. مشکلش هم که این بود. چرا باید به شما توجه کنه؟ به خاطر اینکه ارزون ترید نسبت به ارزون تریم و یه سری امکاناتی داریم که اون خارجی‌ها نمیدن. خب میتونن ایجاد کنن دیگه. خارجی‌ها اونا ببین تمرکزشون رو ایران نیست. موضوع اینه که شما بخوای بری بین‌المللی کار کنی با فعلا ما تمرکزمون رو ایران. خب برای همین مثلا بکلینک هایی که جمع آوری کردیم، سایت هایی که کرال کردیم، اینا خب یه دیتاهاییه که یه بخش حالا شاید مثلا به نسبت اشرفسی که چندین ساله داره کار میکنه، ما با اینکه تمرکزمون رو ایرانه دیتامون از اون یه جایی کمتر هم باشه، ولی چون اینجا تمرکز کردیم ما یه دیتاهایی هم داریم که اونا ندارن و اینش خب جالبه. یعنی میتونه برای خودم حالا من چون یکم دیر متوجه میشم اختیاره عرضم بزرگ شما که الان جد SEO دقیقاً خروجیش برای من چه به عنوان الان شما با خب گفتی که سگمنت SEO کار اول اونو بگی، اون چی میشه مثلا میاد تاش به چی میرسه؟ ببین جد SEO مثلا چی میرسه؟ جد SEO یه دستیار SEO که بهت کمک میکنه که وقت تو آزاد میکنه. بعد یه دیتاهایی بهت میده که در حالت عادی خودت یا نمیتونی به دست بیاری، اگه بخوای به دست بیاری باید خیلی براش وقت بذاری و مانیتورینگ میکنه. از ارزش پیشنهادی شما در کنار هزینه احتمالاً بحث صرفه‌جویی در زمان هم هست. صرفه‌جویی در زمانه و راهنمایی هم هست. یک پارچه ساز هم هست. اینا همش میشه ارزش پیشنهاد. آره راهنما هم هست. یعنی اینا رو به تبلیغاتت میذاری یا نه؟
ما چیزی که مثلا متمرکز میگیم مثلا جت سئو یه دستیاره که بهت کمک میکنه که خودت بتونی کارهای سئو تو جلو ببری. که جریان که درآمدی چه؟ جریان درآمدیمون ما ساسیم دیگه، سافر از سرویسیم و اشتراک ماهانه و سالانه اشتراک سالانه. بچه‌ها ما داریم اومدیم بیزنس مدل رو با هم چیدیم دیگه. بومناب اگه تا حالا ندیدید اپیزودشو اینجا هر جا که عشقتون میکشه میاد بالا ببینیدش. برید بومناب نگاه بکنید. اومدیم سگمنت رو به قول معروف پرابلم و ولی پروپوزیشن و جریان درآمدی رو بستیم. بعد میرسیم به آنفر ادوانتیج. خب یه قسمت خیلی مهم توی آنفر ادوانتیج توی بومناب ما میشه آنفر ادوانتیج که اون بقیه ندارن شما دارید یا به راحتی قابل کپی نیست. یعنی مثلا من الان مثلا بیام یه ابزار سئو بزنم نمیتونم سر بیام شما رو بگیرم بازارتون رو. چی اون؟ ببین نمیدونم چقدر جامعه سئو کارا رو میشناسی یا نه، چون تو سئو یه رقابتیه بین همه، خیلی با هم خوب نیستن. منم خوب چون کارم کسی هم قبول نداره. آره هیچکی هم قبول نداره و همه با هم یه حتی همه اینجوری نیستن ها. یعنی خیلی من دوستای خیلی خوبی هم دارم تو هم پیدا میشه داشاره ولی به ندرت. ولی خب یه عده‌ای هم هستن که اینجوری ان. برای همین ما که جت سئو رو راه انداختیم به عنوان اولین ابزار ایرانی، همه اولین واکنششون این بودش که خب ما به جای اینکه بیایم از این استفاده کنیم یکی بریم خودمون بنویسیم. و تقریبا میتونم بگم تو همون سال اول نزدیک 30 تا ابزار رفتن نوشتن و ماشاءالله. الان که داریم ما هم صحبت میکنیم فکر میکنم 3 تا یا 4 تا بیشتر نمونده و بقیه خودشون به این نتیجه رسیدن که اصلا نمیتونن این کار بکنن. دلیلی که شما آنفر ادوانتیج که داشتی به نظرم شماره یکیش که اون مشتری آماده‌ای که داشتی، درسته؟ چون وب 24 مشتریات داشته دیگه، درسته؟ پس اون مشتریان آمادت رو من ندارم، تو داری. تیم تست هم داشتم. تیم تست هم داری. یعنی خود تیممون که مثلا منابع مالی هم که تا حد زیادی داشتی، پس میشه این هم آفر ادوانتیج دیگه. یعنی من ندارم شما داری. بعدم مانوئل جان اصلا این یه کار خیلی های تکیه. یعنی مثلا بیاد برنامه نویس عادی نمیتونه اینو جلو ببره. شاید مثلا باید با یه حجم دیتای مواجه بشه، با یه دانش سئویی باید داشته باشه. بعد مثلا خیلی از اون سمت ما دسترسی به API ها نداریم، تعلیمیم و بهمون نمیدن تحت هیچ شرایطی. و از این سمت هم باز مثلا یه سری مشکلات داخلی تو اینترنت و موارد اینجوری وجود داره. برای همین در کل کار راحتی نیست واقعا. یعنی اگر یکی بخواد ابزار بنویسه به این نقاطی تکنولوژی اون پیچیدگی تکنولوژی که شما آره. خیلی خوب. بعد برندتون چقدر کمک کرده به 24 بهش؟ شاید خیلی درصد زیادی برنده کمک نکرده. یعنی از اول ما سعی کردیم اینا رو یه جوری جدا در نظر بگیریم، واقعا هم جدا بود، ولی خب چه بخوایم چه نخوایم به هم ارتباط دارن. ولی از وب 24 خیلی کمک نگرفتیم برای پروموت کردن جت سئو. سگمنت مشتریش هم کاملا متفاوت. خب این قسمت بحث بیزنس مدل رو با هم صحبت کردیم و میخوایم بریم ببینیم که شما برای اینکه ابتدای فعالیت میخواستی وارد بازار بشی آیا MVP داشتی؟ یعنی اومدی حداقل محصول پذیرفتنی رو لانچ کردی، تونستی محصول اولیه آوردی بالا، یا نه مثلا گذاشتی 2-3 سال این به بلوغ رسید بعد لانچش کردی؟ MVP که داشتیم ولی لانچ عمومی نکرده بودیم ما جت سئو رو. تا یه مدت خودمون استفاده میکردیم، اصلا جای معرفی نکرد. یه اتفاق خیلی عجیب غریبی افتاد. یکی از بچه‌های شرکت اومد گفت یه کمپین مشترکیه برای آذر ماه، بعد خواستن که به 24 تو این کمپین باشه برای بلک فرایدی بود. بعد سال 98 هم بود اگه اشتباه نکنم، بعد قطعی اینترنت بود. بعد من گفتم نه ما به 24 شرکت نمیکنه. بعد گفتم حالا اگه میخواین جت سئو رو شرکت بدیم.
بعد جسوت تو این کمپین شرکت کرد و با یه اختلاف زیادی به نسبت برندهای دیگه، حالا طبق اون آماری که دادن ما نبودیم این سمینار نبود. فکر کنم مطمئن نیستم، فکر کنم این سمینار هم بود. داره بعد اصلا استقبال خیلی شدیدی ازش شده بود و یه تعداد زیادی یوزر گرفتیم که اصلا من تصورش نمی‌کردم که این همه اون محصول 98 تن با الان چه فرقی داشت؟ خیلی ناقص‌تر بود. ناقص‌تر کار انجام میداد. کارش همه چی رو نداشت. خب الان مثلا خیلی چیزا بهش اضافه شده و حتی مثلا ما یه مدتی مشکل کندی داشتیم چون مثلا حجم دیتامون زیاد بود. بعد باید یه سری پروسه های مختلف رو روش پیاده میکردیم تا گزارش بدیم. این کندیه تا یه مدت زیادی با همون بود. الان به شدت بهتر شده و به مراتب بهتر شده، یه سری امکانات هم نداشت. ولی یه دفعه این بلک فرایده ما رو هول داد که چقدر جالبه این همه داره استقبال میشه، خب ما یه ذره به درآمدم منجر شد. به درآمدم منجر شد. یعنی شما اول ترکشن از بازار رو گرفت، یعنی که کاربرا شما رو میخوان، یه کشش اولیه نشون دادن و اون MVP یعنی ارزشی که داشتی رو دلیور میکرد، یعنی اون دستیار سئو بودنه رو دلیور میکرد MVP به صورت ناقص تا یه حدودی. بعد تا حد زیاد مثلا اون آدم راضی بودن میموندن. اون موقع ما مدل درآمدیمون اینجوری بود که اشتراک رایگان داشتیم، بعد میگفتیم اگر که مثلا از یه امکاناتی بیشتر میخوای پول بده. فریمیوم بود. آره فریمیوم بود و خیلی رایگانه رو ادامه میدادن و بودن تو رایگانه، ولی بعداً دیگه رایگان رو کلا برنامه‌ریزی. چرا؟ پس یه نکته بچه‌ها، اول بیزنس ریوینیو مدل فریمیوم بوده، بعد الان شده سابسکریپشن. درسته؟ خب چرا فریمیوم رو برداشتی بعد آوردی سابسکریپشن؟ این فریمیوم هم برامون هزینه داشت، تعدادشون هم خیلی زیاد بود و خب خیلی کانورت. چرا مثلا نیومدی بگی که خب پریمیوم هم اشتباه تعریف کردم، مثلا اون رایگانه رو مثلا یه حجمی در نظر میگرفتی براش، مثلا یه لیمیتی براش در نظر میگرفتی بعد پریمیومش میکردی؟ نمیشه. من رفتم به بنچمارکی کردم رو ابزارهای بین‌المللی، دیدم هیچ کدوم حالت فریمیوم نیستن، همه سابسکریپشن هم. و بعدم مثلا شما نوآوری میکردی فریمیوم میشدی، نمیشد؟ من فکر میکنم اونا همیشه حالا تو هر مدلی یعنی اصلا الگو گرفتنه وقتی ما عقب ترین خیلی بهمون میتونه کمک بکنه. قطعا اونا رفتن تستاشونو کردن. شما رول مدل داری برای خودت، یعنی اون مدلی که رفتی از اونجا دیدی که سابسکریپشن خوبه. اوکی، یعنی الان هم معتقدی که فریمیوم بوده بهتر میشد؟ اگر پریمیوم مثلا یکم بهترش میکردیم شاید بهتر مثلا اینجوری بود که لیمیتیشنش رو بیشتر میکنیم، ولی فریا خب چون بریر ندارن آدما دیگه، ورودشون آسان‌تر میشه. گفتیم انگلیسی صحبت نکنیم، مانع توی این اپیزود ما سعی می‌کنیم کلا انگلیسی صحبت نکنیم زیاد، مانع نداشته باشن وارد بشن. مانع چون وقتی فری میکنی مانع ندارن دیگه، تصمیم گیریشون خیلی ساده تر انجام میشه. بعد شما میتونی خیلی راحت پریمیوم پولشو بگیری ازش، ولی وقتی اشتراک میذاری آدم باید اول تیستش کنه. درست اشتراک رایگان شاید بذاری اول رایگان، ولی من مثلا باشم فریمیومش میکردم، یعنی ادامه میدادم فریمیوم. ولی خب من خوشحالم چجوری این نتیجه رسیدی؟ آره تصمیم خوبی گرفتم. الانم که حالا یه چیز جالب بگم، ما مثلا 7 روز رایگان که داریم، اول مثلا با ایمیل بود ثبت نام، بعد متوجه شدیم مثلا یه عده‌ای هستن که این 7 روز رو با ایمیل مختلف. بعد مثلا یه یوزری بود که 53 بار اومده بود این 7 روزا رو استفاده کرده بود و بعدا هم مثلا ما یه سری موبایل اضافه کردیم، باز موبایل هم همین داستان داره. چرا؟ با موبایل مختلف. آره مثلا با مادرشون، خواهرشون، نمیدونم پسرعموشون می اومدن و اینو ادامه. آره برای همین اون فریمیومه میتونست تا ابد ادامه پیدا کنه. فری 7 روزه هم داره دیگه، خب ادامه پیدا شده. آره الان ولی خب چیزتر شده دیگه، یه ذره محدودتره و واقعا هم تو اون 7 روز این اجازه رو میدیم که امکانات رو ببینم. میگم این 7 روز همسوز تکرار کنه دیگه. خب الان کمتر میتونه همچین کاری کنه دیگه، چون هم موبایل اضافه کردیم،
هم مثلا یه نفر یه سایت رو نمیذاریم تعداد رو سایت والیدیشن که والیدیشن گذاشت. خب این خوبه، این که رو سایت والیدیشن گذاشت اینو کی بهش متوجه وقتی که دچار بحران شدی، وقتی که دیدی یه نفر داره تا میتونه مورد عنایت قرار میده شما رو بخاطر بعضی همیشه اول داستان قرار نیست که همه چی درست باشه دیگه. ما هم توی سمینار کلی از این اتفاقا مثلا اومدیم انقدر ما شاید باور نشه توی سمینار قوانین مقررات سایت ما قبلا اوایل سال 90 دو بند بود، الان نگاه کن قانون اساسی بنداش میشه. هر کدوم از اینا الکی نیست، یعنی هر کدوم بابت یک اتفاقی بابت یک برگزار کنن. یعنی انقدر ماشاءالله نوآوری دارن، انقدر نوآوری عجیبی دارن و برای شما احتمالاً اتفاق میفته دیگه. آره دقیقاً. ببین یه مسیره، آدم تو طول مسیر چیزای جدید یاد میگیره یا یه اتفاقایی رو میشه که بهش قبلا فکر نکرده. مهم اینه که بتونه اون فلکسیبیلیتی رو این خیلی مهمه داشته باشه و یادگیری رو بتونه خودش رو وفق بده دیگه، تغییر بده. خیلی خوبه. خب ببینید الان قشنگ متوجه شدیم ریونیو مدلت هم که متوجه شدیم که رفتی دیدی از رول مدلات، بعد به این نتیجه رسیدی بعدم نیست، ولی احساس کردم که زیاد با دیتا حرف نزدی ها، ولی همینجوری احساسی گفتی بهتره. درسته؟ بعد الان میخوایم بگیم که خب استراتژی ورود به بازار ابتدای فعالیت 97 چی بوده؟ ببین من اولین کاری که کردم، حالا بعد از اون جریان بلک فرایدی و اینا، یه سری از دوستان، حالا یه شانسی که شاید من دارم و شاید اگه کس دیگه میخواستی همچی کاری بکنه نداشت، اون دوستای خوبی که آنفر ادوانتیج شما. آره. میگی من اون شبکه آدم ها وب 24 نداره ولی خودت داری. آره درسته. آره دوستان خیلی خوبی دارم که خب همشون آژانس سئو دارن، سئو کارهای خوبی ان و اینها. از اینها خواستم که از ابزار استفاده کنم و بعد به اون فیدبک بدم. فیدبک های خیلی خوبی هم گرفتیم. ما الان یه گزارش تو ابزارمون داریم، اسمش هم گذاشتیم دیدبان رقبا، که در واقع میاد رقبا رو مانیتور میکنه و مثلا گزارش میدیم و اینا. این گزارش آقای عادل طالبی به ما پیشنهاد دادن. یعنی عادل به من گفتش که ببین اگه همچین گزارش اضافه کنی خیلی جالبه و ما اومدیم اضافه کردیم و همین دوستان خب خیلی کمک کردن، هم به رشد جتسو با فیدبک هایی که دادن، هم به هر حال با اون شبکه‌ای که داشتیم تونستیم که اشکالاشو ببینیم، بهترش کنیم و همینجور قدم. یعنی رفتیم متخصصین اون حوزه خود که آشنات بودن یا اونایی که فکر می‌کنیم مثلا دنبال کننده خوبی دارن یا تاثیرگذار رو تصمیم گیری دیگران رو آوردی و بهشون پیشنهاد دادی که بیان از سیستمتون استفاده کنن. ساس کلا خوبیش اینه، درسته؟ یعنی خیلی راحت میتونی ورود به بازار بکنی. بله خوبه. آره. خب اینا مثلا چند نفر دادی؟ به 50 نفر دادی؟ 50 نفر مثلا. به 50 نفر دادی. خب بعد الان هم همچنان دارن رایگان استفاده میکنن؟ نه رایگان که استفاده نمیکنن. تقریبا به بعضی از دوستان یه وقتایی بالاخره رایگان میدیم ولی خیلی هاشون در واقع خودشون ادامه میدن و هزینه میدن. خب این مثلا چجوری اینا رو تبدیل کنیم به پول یا اصلا تبدیلش بکنیم یا نکنیم؟ مثلا ببین شما باید ببینید چه ارزشی به دست میاری و بابت اون ارزش حاضری پول بدی یا نه. مثلا همین بحث صرفه‌جویی تو زمان که جتسو داره، خیلی شرکت ها قبل از اینکه حالا به هر حال یه همچین سیستمی باشه یا اون مشکلاتی که اون موقع بود، مجبور بودم یه نفر نیرو بذارن هر روز بره رتبه رو تو گوگل چک کنه، بیاد گزارش بده به مدیر. خب اون حقوق یه نفر آدمه اینجا کم میشه. شما مثلا میتونی اندازه حقوق پرسنل، حالا بستگی به حجمش داره، یه وقتا مثلا برای سایت‌های کوچیک 2-3 ساعت قرار بود وقت بذاره، برای بزرگا مجبور بود نصف روزش رو تمام وقتش رو بذاره. خب بیا اصلا نمیشد، از یه ساعتی بالاتر واقعا نمیشد که این کار دستی انجام داد. خب اینا یه چیز به علاوه حالا امکانات مختلفی که داره، اینا باعث میشه که خیلی صرفه‌جویی تو هزینه ایجاد شه و واقعا ارزش داره که با یه مبلغ کمی بتونن اینا رو داشته باشن دیگه. اوکی، پس تا اینجا ما تقریبا بیزنس مدل شما رو متوجه شدیم، استراتژی ورود به بازار رفتی، چند نفر پیدا کردی، تستی دادی انجام بدن، خب اینا هم به دیگران معرفیش کردن و اینها. دیگه چیکار کردی؟
برای مارکتینگ. برای جذب مخاطب دیگه. آره ببین من مدل کاری خودم همیشه رو این باند بوده. ما توی SEO 24 به 24 تا سالها اصلا هیچ تبلیغی نکردیم ولی همینطور رشد کردیم به خاطر اینکه یا مشتریات تو گوگل سرچ میکردن ما رو پیدا میکردن یا خودشون با هم دیگه معرفی میکردن. با این دوتا مدل اتفاقا یکی از دغدغه‌هام که جت SEO رو راه اندازی کردیم این بودش که هیچ وقت نمیتونستیم اسکیل بکنیم. همیشه اینقدر تقاضا به سمت اون بود ولی اون نیروی SEOی که بیاد طبق استاندارد ما آموزش ببینه یاد بگیره کار بکنه اینو نمیتونستیم از بیرون استخدام کنیم و طول میکشید و همیشه این مشکل رو داشتیم که یه عالمه تقاضا داشتیم ولی عرضمون رو جواب نمیداد و جت SEO از این جهت برام جذاب بود که این اسکیلبله و این اسکیلبل بودن خیلی جذابیت داشت برام چون اونور توی وب 24 ما همیشه این مشکل رو داشتیم. همیشه هم برام مهم بود که با یه کیفیتی کار بکنیم و خیلی وقتا پروژه ها رو قبول نمی‌کنیم. بعد خب مدل مارکتینگ رو من به همین اینباند معتقد بودم و هنوزم هستم. جت SEO هم با همین مدل بردیم جلو. الان هم تو گوگل اون چیزایی که برامون مهمه همه رو لینک یکیم و کانورژن خوب داره برامون. رو SEO تمرکز. این SEO یکم طولانی مدت میشه دیگه 2-3 سال شاید وقت باید بذارید. جواب گرفتیم ازش. یعنی نمیگم مثلا خیلی زود ولی خب مثلا کسی هم نبود آخه به غیر از ما که این کارو بکنه. حالا بعدا هم یه چند تایی اومدن ولی خب فاصله هنوزم فاصله زیاده. بعد کانال اصلیمون SEO بود. بعد وبینار برگزار کردیم. یه ایونت خیلی جذاب و خوب برگزار کردیم که خیلی حجم بالا. وبینار چقدر خوب بود. وبینار خیلی خوب بود. نه واقعا وبینار لید خوب بهتون میده. لید خوبی میده. آره وبینارها هنوزم ادامه داره و بعد وبینارهای آموزشی خوبی داریم تو حوزه SEO و یه ایونت هم که برگزار کردیم تو همین دوران کرونا و اواسط کرونا و اینا هم بود آنلاین برگزار کردیم و 3500 نفر اومدن دیدن و من خودم اصلا تصورم این نبود که تو حوزه SEO و مثلا 3500 نفر آنلاین بیان یه ایونتی رو ببینن. آره الان همه آنلاین شاپ‌ها یا همه بیزنس‌ها برای SEO میخوان دیگه. درسته؟ آره دقیقاً. و بعد حالا در مورد پرسونا ما اول فکر می‌کردیم کارشناسای SEO اینا می‌خواستم برگردن راست. به مرور دیدیم که نه مثلا دیجیتال مارکترها خیلی ها میان سمت ابزار، وب مسترها خیلی ها میان، خیلی ها مدیر بیزینس هستن اصلا یه بیزینس کوچیکی دارن میخوان اینو حوزه رو خودشون جلو ببرن و مثلا هزینه این که بیان با یه آژانسی کار کنن یا نیرو بگیرن ندارن و یه مقداری پرسونال فهمیدیم گسترده تره و خود اینم برامون جذاب بود. بسیار. پس حالا اگه دوست داشتید چالش‌های بازاریابی رو پیدا کنید با بودجه کم، حالا 2-3 تا نکته رو آقا رضا گفتن، ما یه اپیزود داریم برید نگاه بندازیدش. تا الان هم اگه سوالی بحثی چیزی داشتید توی کامنت ها بنویسید. اگه از جت SEO استفاده کردید بنویسید. اگه نیاز به کد تخفیف داشتید بنویسید. من از آقا رضا کد تخفیف میگم به میدم. ازم روز کدو اعلام نمی‌کنیم، هر کی دوست داشت اینجا بنویسه و دستتون رو تکونی بخوره رو کامنت ها، حداقل یکم پربار بشون کامنت. خب یه چیزی هم اضافه کنم راجع به سوال قبلی. باز من دیدگاه خودم اینجوریه که مارکتینگ یعنی خود محصول، یعنی شما به جای اینکه مثلا هزینه تبلیغ بدی و محصولت خوب نباشه و اون بودجه رو از دست بدی، بیا اون بودجه رو بذار محصولتو بهتر کن، بعد خود یوزرها میرن و معرفیت میکنن به بقیه. ما تمرکزمون تو جت SEO هنوزم همینه و تا حالا یه بخش زیادیش هم همین بوده که تمرکز کنیم محصوله رو بهتر کنیم، از یوزر فیدبک بگیریم و این خودش خیلی بهم. من یه مشکلی الان دارم اینه که حالا به قول فردوسپور میگه اجازه بدید با تو موافق نباشم. الان فاز چیز گرفت، عادت فردوسپوری گرفت. ولی به صورت کلی نکته‌ای که وجود داره اینه که ما تو استارتاپ ها به دنبال این رشد خیلی سریع و نمایی، خب
یعنی بعد تو 2-3 سال اول تا میتونی بازار رو مثل مکنده ها، مثل اون جارو برق تا میشه بکشیمش. حالا رو تمرکز صفر رو محصول، درسته باید محصول خیلی خوبی باید باشه، ولی خوب باید باشه، نمیگیم خیلی خوب یا عالی باشه، به هر حال مشکل آدما رو حل بکنه اینو کار. ولی تا میتونی بعد بازار رو بزرگ کنی تا اسکیل کنی دیگه، چون قاعدتا اسکیلبل. ولی با این روشی که شما داری، با شخصیتی هم که داری، خیلی ملو عمل میکنی، این رشد نمایی رو داشتیم توی 324 یا نه؟ رو جتسو جتسو که رشد نمایی وحشتناکی داشته. کرونا داشت، تو کرونا و بعدش. یعنی چی؟ یعنی اصلا شما کارش کردی یا نه گذاشتی روی اتوپایلوت خودش بره؟ ببین کارهایی که البته من اینو بگم با مخالفت شما من موافقم تا یه حدی. یعنی یه سری از دوستان من توجیه کردن که همش نمیشه اینجوری فکر کرد. چون خیلی ملو مثلا ریلکس بخوای مارکتینگ کنی و خودش بفروشو، چون سئو کارم هستی بگی خب سئو هم بذار باشه اینجوری. ولی خب بعد یکم هارش هم این مقداری توجیه شدم تو ولی یعنی من نیاز نیست توجیه کنم. آره نه بعد ولی خب باز بیشتر اون سمت بودیم، این برام یه مقدار بردیم جلو. یعنی مثلا یه چند تا رویداد بود، اسپانسر بود جتسو، یه سری کارا کردیم، یه برهه کوتاه گوگل ادز انجام دادیم، ولی خب همیشه سئو بهترین کانالمون بوده. بعد بریم دیدم که چند وقت شما مثلا اینفلوئنسر مارکتینگ هم کردی، درسته؟ یکی دو بار کمپین اینفلوئنسر مارکتینگ هم رفتیم. چطور بود؟ به نسبت اون کانال‌های اصلی که داریم جواب نمیده، ولی خب اورنس داره دیگه. به قول اون اورنس هم میشه اندازه گیرش کرد نه؟ فکر کنم نمیشه خیلی، نه تا اونجا که من میدونم و به سوادم میرسه. البته این میدونیم یه فاکتورهایی داریم، مثلا رو همین رشد نماییه، مثلا من یه چیزی که برای خودم مهمه و یه فاکتوریه که اصلا بیزینس ها رو با اون میسنجم، تعداد سرچ برندشون تو گوگله و خب جتسو یه رشد عجیبی این داشته. حالا چقدرش به اینفلوئنسر مارکتینگ برمیگرده یا نه اونو دقیقاً از پیشنهاد میکنم حتما اپیزود ما با آقای یزدانی رو حتما ببینید که اون در مورد مارکتینگ عملکردی صحبت کرده و گفتیم که حتی اون برند کمپین های اورنس هم نباید دیجیتال مارکتر رو بگن مثلا نمیشه اندازه گیرش کرد، یعنی هر چیزی بعد اندازه گیری بشه. اونو حتما ببینیدش. نمیدونم تا زمانی که اینو لانچ بشه اون اپیزود اومده که میاد این بالا، اگه نیومده صبر کنید. دمت گرم تا اینجا صحبت کردیم. پس مارکتینگ هم تا حد زیادی متوجه شد. من اینجا که متوجه شدم جمع‌بندی کردم این شد که شما سعی کردی تمام کانال ها رو تست بکنی، اما یه سری کانال مین داری، کانال اصلی داری که اونها شاهرای اصلی به قول اون یوزرها رو میریزه تو بیزنس که مثلا اون سئوت و بحث همین دهان به دهان و اینا و ورد آف ماوث این داستان. خب مرسی تا اینجا با ما بودید. تا اینجا فکر کنم یه استراحتی بکنیم، یه بریم بیایم رامبد جوانی داشته باشیم و برگردیم ببینیم آقا رضا باز چی داره از جتسو برام. میخوام اسپانسر این اپیزود رو بهتون معرفی بکنم، مرکز نوآوری ایران زمین که زیر نظر بانک ایران زمین فعالیت میکنه. از سال 98 کارش رو شروع کرده با حمایت از استارتاپ های حوزه فینتک، بیگ دیتا، هوش مصنوعی، بلاک چین و تجارت الکترونیک. مزیت اصلی مرکز نوآوری ایران زمین اینه که شما میتونید دسترسی خوب داشته باشید به شبکه همکاران بانک ایران زمین که این خودش نکته خیلی مهم میشه. همچنین دسترسی به بانکداری باز ایران زمین که خیلی شما رو کمک میکنه توی تسهیل کاری که میخواید انجام بدید. خدماتی که مرکز نوآوری ایران زمین بهتون میده خدماتی مثل فضای کار اشتراکی، اون حمایت مالی که بهتون انجام میده، مشاوره تخصصی که بهتون میده، منتورای تخصصی و متخصص حوزه خودتون رو در اختیارتون قرار میده، اون شبکه سرمایه‌گذاران و ارتباطی با سرمایه‌گذاران فراهم میشه و اون بحث تیم سازی و شبکه آدم‌های متخصصی که براتون فراهم میکنه نکته های اهمیتی هستش. همچنین از زیرساخت‌ها و بانکداری باز خود ایران زمین هم میتونید استفاده کنید برای توسعه بیزنستون. پس اگر دوست داشتید برای اطلاعات بیشتر وارد این سایتشون بشید و
دنبالشون کنید. مرسی. خوش اومدید به اپیزود مربوط به جتسو با رضا شیرازی. امیدوارم که پارت اول به درتون خورده باشه. اگه نکته یا موردی دارید حتما برای من کامنت بکنید و از اسپانسر محترممون مرکز نوآوری ایران زمینم خیلی تشکر میکنیم. هم میزبان ما برای ضبط بودن، هم در کنار من بودن. ممنونم ازشون. خب آقا رضا دمتون گرم، ممنون، واقعا لذت بردیم. میخوام در مورد یه نکته خیلی مهم صحبت بکنم که احتمالا مشکل اکثر بچه‌هام باشه، اونم شاخص رشدمون. رو چه شاخصی، رو چه متریکی شما میگی من موفقم، دارم رشد میکنم؟ چجوری احساسیه یا شاخصیه؟ نه ببین، من چند تا چیز رو درآمد حالش. آره چند تا چیز رو رصد میکنم. یکی کانورژن توی حوزه های مختلف به کاربر، یعنی ما چقدر ثبت نامی داریم هر روز که خب رشد خوبی داشته. یعنی رجیستر یوزر روزانه دیلیت میشه مثلا یه شاخص. بعد نگاه میکنیم خب 7 روز رایگان میتونن از جتسو استفاده کنن. بعد نگاه میکنیم ببینیم چند درصد اینا بعد از 7 روز اومدن و هزینه کردن. مثلا ما یه چیزی که متوجه شدیم دیدیم فاصله داره، یعنی مثلا بعد 7 روز یه عده‌ای نمیخرن ولی مثلا بعد 20 روز میخرن، بعد یه ماه میان میخرن و یه مقدار فاصله میشه از اون موقعی که ثبت نام کردن تا زمانی که میان اولین اشتراکشون رو هزینه میکنن و خریداری میکنن. و بعدش هم برای ما خیلی تکرار خرید مهمه که مثلا یعنی این زمانی میتونیم بگیم موفقیم که اگر یه کسی از ما خرید کرده اونقدر راضی باشه که این مسیر رو ادامه بده و تکرار کنه. آره الان این اتفاقی که افتاده و جذابه اینه که خیلی از یوزرها میان سالانه میخرن و این نشون میده که انقدر به اون اطمینان رسیدن و از ابزار راضی هستن که خب میان و ادامه میدن و سالانه میگیرن. نکته خیلی خوب گفتید. میخوام یه سوال بپرسم، فکر کنم خیلی براتون چالش داشته، برای خودم توی سمینار چالش داشته. میخوام ببینم شما چجوری اینو هندل کردی. اینکه قیمت گذاری اون سیستم چجوری اتفاق افتاده، یعنی چجوری قیمت گذاری که اشتراک به چجوری به این نتیجه رسیدی که مثلا این عدد باید باشه؟ قیمت گذاری خب مدل‌های خیلی مختلفی داره. ما هر کدوم از اشتراکامون هم حالا برعکس اینم من بگم خیلی‌ها فکر میکنن ابزار خیلی هزینه‌ای نداره و یه ابزار دیگه مثلا هزینه تمام شده آره مثلا فکر میکنن که خب مثلا الان این همش سوده یا یه حالت اینجوری داره، در حالی که اینجوری مگه نه. نه اینجوری نیست. یعنی ما الان 11 تا اگه درست خاطرم باشه الان 11 تا سرور داریم ماشاءالله. بعد یه حجم بالای دیتا داریم. مشکل خودت یا مشکل ما؟ به ما چه پول 11 تا هم نه میخوام بگم یا مثلا هزینه نیرو انسانیش هزینه کمی نیست، یا الان برای مارکتینگ به هر حال یه بودجه گذاشتیم و اینا خب به هر حال هزینه‌ای که وجود داره برای اینکه ابزار بره جلو. خود کار آرندش یه کار مهمیه توی این سیستم. قیمت‌ها رو واقعیتش نیومدیم بگیم انقدر هزینه داریم حالا انقدر حاشیه سودمون باشه این قیمت در نظر بگیریم. اول هم که خب جتسو راه افتاد کسی رقیبی هم نبود که بگیم حالا مثلا رقیب قیمتش انقدر ما انقدر خودمون بودیم و هنوزم یعنی تقریبا میتونم بگم خودمون این پیشروه. به نسبت ابزار خارجی هم می‌خواستیم نگاه کنیم خیلی اختلاف بود. یعنی مثلا اگر یه ابزار خارجی بود که $150 که حالا الان به دلار امروز مثلا میشه ماهی 7.5 میلیون تومان، در حالی که مثلا جتسو اشتراک میانیش 500,000 تومانه. یعنی اختلاف تقریبا خیلی فاحش اختلاف داره. فاحش بیشتر. خب آره برای همین صرفا یه عددی بود که تصمیم گرفتیم باش بخوام بگم مثلا و در این حالم پایین در نظر رو هوایی مثلا رو هوا شاید مثلا تنها رقیب غیر مشترکی که یعنی غیر مستقیم بهتره بگم غیر مستقیم که ما داشتیم این 2-3 تا مجموعه هستن که ابزار خارجی رو میخرن اشتراکی میفروشن. مثلا به نسبت اونا ما قیمت رو یه پایین تر بود، به نسبت مثلا تقریبا باز نصف اونها بود قیمتی که شروع کردیم باهاش. و چجوری متوجه عدد خوبه؟ الان چجوری متوجه میشه عدد خوبه بمونه یا چجوری متوجه میشه زیادش کنی؟
مثلا کشش تا کجاست؟ یه روش هست که میگه تا میتونی از قیمت‌ها بکش تا زمانی که صدای اون طرف در بیاد. اینجوری شما یا نه همینجوری فکر کنم از اون کاسبای مثلا بازاری بودی که خیلی مثلا اگه مثلا کاسب بازار می بودی مثلا خیلی ریلکس و اینا، مثلا آقا اینم 500 تومن مثلا بغلی 5 میلیون داره میفروشه بین 500 تومن بگیر، مثلا خیلی به فکر نه ولی اتفاقا به جای اینکه ببینیم تا کجا میتونیم بگیریم بالا به این فکر کردیم تا چقدر میتونیم پایین نگرش داریم. یعنی اتفاقا دنبال مثلا عریضی نه خب یوزر برامون مهم بود که بیشتر یوزر بگیریم تا اینکه مثلا بیشتر تا کی میخواین یوزر رو بگیرید؟ الان 98402 4 سال فعالیت کرده. این سقفش تا یعنی ببین من اینو قبولت دارم، یعنی مثلا 1-2 سال اول 3 سال اول من تا میتونم بازار رو بکشم سمت خودم، تا پتانسیل بازار رو بکشم، درسته؟ اینو من قبول دارم. تا کی میخوای اینو ادامه بدی؟ این رو سیاست قیمت مناسب بشه، اینا بد عادت نمیکنه یوزرها رو؟ تا ابد نمیشه ادامه داد. امسال هم ما یه تغییر رو قیمتمون داشتیم. خب و به هر حال باید من نکنه اصلا میترسه زیادش کنه یوزر بپره. من از این ترسا توی سمینار دارم. آره ولی نباید داشت. نه بالاخره ما باید مثلا یه کیفیت خوبی ارائه بدیم و خب قیمتش هم از یوزر بگیریم دیگه. الان هم سعیمون اینه که خب واقعا این کار بکنیم. پس پیش سعی و خطایی این قیمته، درسته؟ بعدم نیست، یعنی نمیگم بده. آره نه سعی و خطایی، ولی مثلا اون اوایل یعنی ما قیمتمون از 98 تا آخر 1401 تغییر نکرد. بعد اون اوایل مثلا یه فیدبک هایی داشتیم که قیمت بالاست، ولی این آخری همیشه فیدبک. الان پیتزا بخرش از 500 تومن. من اصلا پارسال رفته بودم یه چیپس و ماست گرفتم جای شما خالی. دیدم ازش فقط چیپس و ماست خالی، چیپس و ماست خالی. من چیز دیگه برداشت. آره همون بود. بعد از جتسو گرونتر میشد. نه یه چیپ دادم. خب یه نفر یه چیپس و ماست میخواد بگیره توی اشتراک جتسو که ارزون. الان ما وبینارمون 120,000 ساعتی 120,000 چی بده میدن. آقا نکنید دیگه، یکم به فکر ما درست میدم شرایط اقتصادی. البته آقا رضا زیاد علاقه به گرون فروشی نداره، ولی نه به هر حال چیزه. اوکی مرسی از شما. پس اینم قیمت گذاری هم چیزه، یعنی فرمول خاصی به نظرم وجود، منم فرمول خاصی براش پیدا نکردم راستشو بخوای. مخصوصا برای بیزنس های ما اینجوریه که هزینه تمام شده رو بیا حساب بکنیم، یه درصد سود بذاریم یا مثلا روش مختلفی داره. ولی به نظرم بهترین حالت اینه که همینجوری بالا پایینش کنیم ببینید فیدبک یوزر چیه، ریزش یوزرها چجوری. به نظرم بهتر اینجوری. خب بریم پارت بعدی، در مورد چالش‌هایی می‌خوایم صحبت بکنیم که خیلی چالش‌های مهمیه. البته در مورد منابع انسانی مونه. کلاً ساختار تیم منابع انسانیتون برای به نظر برای یه بیزنس ساس، بیزنسی که بی تو بی داره کار میکنه، چه به نظر چه ساختاری خوبه، چه تعداد مناسبه برای مخصوصا حالا بیزنس شما و الان بیزنس در چه شرایطی و اینکه چه چالش‌هایی کلا رو منابع انسانی داشتی؟ ببین من یه شانسی که تو جتسو داشتم اینه که تیم خیلی خوبی داریم. یعنی خیلی همراهن بچه‌ها، خیلی پرتلاشن، خیلی خوشفکرن و تیم خیلی خوب، جمع و جور و تیم خیلی خوبی داریم. یه سری کارا رو یعنی ما اوایل فقط تیم فنی داشتیم، بعد بازاری دیجیتال مارکتر تقریبا مثلا از فکر کنم اواسط 1400 بهمون اضافه شد و الان هم 1 ماهه که پروداکت منیجر به تیم اضافه شده. تا حالا پروداکت منیجر هم در واقع دیجیتال خود من مثلا هماهنگی رو با تیم انجام میده، سعی میکنیم محصول رو بهبود بدیم، فازبندی مثلا امکانات جدید رو داشته باشیم، رودمپ و برنامه. راضی که اومده؟ راضی هم. کار خودت راحت تر کرده؟ راحت تر شد. قبلا خود پروداکت منیجر خودم بودم. درسته. خب الان یعنی یه پروداکت منیجر داری، یه تیم فنی داری یا چند نفر؟ ساپورت هم دارن. ساپورت یه نفر البته ساپورت داریم، جواب میده و تیکت بودن. نه یعنی جواب کارتو میده؟ بله. اوکی این فرمیشن رو چجوری بهش رسید؟ یعنی این تیمو چجوری بهش رسید این شکلی باشه؟ بر اساس تجربه آره خوب بر اساس نیاز و تجربه. فکر می‌کنی همین خوبه برای همه به نظرت؟
مثلا برای نه که 100 ببین تو ساس فکر کنم گیر 100 کور اصلیش همون فنیشه اول. بعدم مثلا همون یعنی یه بار سالش نمیدی تمام بشه. نه تمام نمیشه. هیچ وقت تمام نمیشه. پس فنی رو میخواد. آره اصلا نرم افزار یه موجود زنده است، همش رشد میکنه، باید مراقبش باشی. الان تیم تو چند نفره؟ الان تیممون 6 نفره. 6 نفر. بدون من 6 نفر. با ما 7 نفر. شما که اشتراکی. من آره 24 و 24 و جتسو یه کسب و کار دیگه هم تازه راه. اون چه؟ همون خبر نداره. اون یه سایتی جت داتایار که حالت مثلا رسانه بده. رسانه سئو این هم اولین بار از اپیزود نمیدونم تا کی لانچش میکنیم. الان داریم یواش یواش میبریمش جلو. سئو نیست، یه ذره مثلا مارکتینگ و مثلا مدیریت و اینا رو اتفاقا خوبه، ولی حالا خیلی خورد حالا فعلا داره چرا خاموش میاد جلو. خب با شما که به عنوان فاندر اینجا هستی، شما تنهایی فقط خودت مدیر عامل؟ یعنی خودت فاندر یا بله. بعد خب این که 3-4 تا داری محصول مختلف، 3 تا حالا ما میگیم بچه، حالا من قبول ندارم زیاد بچه آذر، ولی حالا برای 4 تا محصول داره دیگه، درسته؟ اذیت نمیشی؟ نه من البته همسرم هم هست با همین، ولی نه من میگم مهم اینه که آدم همه منابع انسانی که میگی آدمای خوبی اطرافش داشته باشه. آدم خوبا چجوری پیدا کردی؟ چجوری نگهشون میداری؟ به تجربه و الان هم هرچی میریم جلو دارم به این نتیجه میرسم که باید سختگیریمو تو انتخاب آدما بیشتر کنم، علیرغم اینکه آدما کمتر میشن یا دارن میرن یا جمعیت کم شده، نمیدونم چه خبر. آره دیگه ولی باز با این حال آدم مثلا اون خط قرمزاش اگه جابجا کنه، من هر بار کردم بعداً خیلی لطمه خوردم ازش. پس خط قرمز باید نگه داریم. آره باید نگه داریم و سعی کنیم که آدمای خوبو بیایم به تیممون اضافه کنیم. این خیلی کمک. آدم خوب یعنی آدمی که شخصیت مناسب داشته باشه، دانش مناسب داشته باشه، انگیزه و اشتیاق و علاقه کار کردن تو اون تیم داشته، همه اینا رو باید داشته باشه. جمیله چیز خوب. آخه هر کدوم همه اینا پکیج کلا خب پیدا کنی به منم معرفی کن دیگه، که بکار پیدا نمیشه. میشه مگه بالاخره آدم باید بگرده پیدا کنه دیگه. مثلا یکی میبینه خودش خیلی آدم خوبیه، دانش هم داره، ولی اصلا حسشو نداره، شوق و اشتیاق رو نداره، یا اصلا اون چشم اندازش با شما نمیخونه. این همش باید با هم باشه. یکی مثلا آدم خوبیه، علاقه هم داره، ولی خب بلد نیست اون کار رو. هیچ کدومش، یعنی هر ستاش اگه با هم نباشه به نتیجه نمیرسه. ببین بحث توان مالی و اینا، شما سرمایه‌گذار داری بگیرتی یا اصلا دنبالشی؟ علاقه هم نداری اصلا کلا؟ نه، ولی برای حضور تو حوزه بین‌المللی 3-4 تا پیشنهاد داشتیم. بعد مذاکره هم کردیم، ولی باز خیلی به نتیجه نرسید. زیاد دوست نداره این مدل با اینکه جتسوی استارتاپه، من مدل کسب و کاری جلوش آوردم. یعنی مثلا گفتم خب بذار از خودش دراره، خرج خودش کنم، از خودش البته تا این مدت اینم یه روش تامین مالی دیگه، بعدم نیست بوستراب. ولی خب الان به نقطه‌ای رسیده که خب هزینه‌هاشو پوشش میده، به سودی هم داره میکنه تو 3-4 سال. آره البته به نقطه سر به سر نرسیده ها. آره میدونم، یعنی اون هزینه‌های قبلی رو هنوز نتونست. من احساس می‌کنم سرعت رشدش باز به نسبت پایینه. خب این شلوغ بازی که خیلی از استارتاپ‌ها میکنن ما نکردیم. شلوغ بازی بخواد نمایی بشه دیگه، برای محض رضا خدا که شلوغ بازی داره کنه که زیاد علاقه به رشد نداره. نه می‌خوام چرا علاقه بره؟ ما رشدمون خیلی زیاد بوده. خیلی زیاده. ما امسال اردیبهشت فروش 2 روزمون اندازه کل اردیبهشت پارسال بوده. خب این خوبه دیگه، یعنی رشد خارج از تصوره. ما مثلا پارسال اون اتفاقا افتاد و اینترنت رو قطع کردن و بالاخره شرایط اینجوری بود، ما تو اون شرایط هم رشد کردیم. یعنی هر ماه به نسبت ماه قبل ما داریم رشد می‌کنیم و رشد واقعا رشد خوبی بوده. این اتفاقا الان گفتید پارسال اینا شده ناامید بشین؟ بس خودم نه. بعد گور پدر مملکت خداحافظ.
خودم نه، ولی اطرافیانم زیاد. کارش کردی؟ اتفاقا یکی نکته خیلی مهمی گفتی، خودت حالا خودت که ناامید اصلا ناامید نمیشه، خودت شخصیت اصلا به نظر خیلی سفتی داری. خیلی سفتم یعنی تو سخت‌ترین شرایط هم واقعا شاید مثلا بتونم باشم و بهم سخت نگذره ولی بقیه مثل من نیستن. یعنی ما یه کارش که پارسال من خیلی اینو درک کردم، یعنی ما توی بازی توی مهر که خدا دلش توی مهر و توی آبان آذر بدترین تایم‌های هر کسب و کار اینترنتی بود به نظرم و کل جامعه هم ناراحت. خیلی شرایط بدی. خب چیکارش کردی؟ چجوری هندلش کردی؟ ببین من شاید برات جالب باشه، من اولین کاری که کردم گفتم خب الان یه بحرانیه، برم ببینم که تو بحران ها باید چی کار کرد و یه ذره دانشم. رفتم یه کتاب خریدم، کتاب رو خوندم. یه کتابی بود خیلی هم قشنگ بود، که مدیریت بحران برای کسب و کارا. بعدا هم رفتم یه کانال تلگرام زدم، شروع کردم توش همینا رو گفتن مثلا، یعنی با این مدیریت بحرانه شروع کردم، گفتم به بقیه هم شاید اینجوری کمک بکنم. بعد چیزی که روش تمرکز کردم این بود که بتونم انسجام تیممون رو حفظ کنم، چون واقعا یه حالتی بود که همه ناامید بودن. مثلا یکی از بچهای تیم سومون اومد با من صحبت کرد که با این وضعیت مملکت، این وضعیت اینترنت، این شرایطی که هست، مثلا نمیدونم آینده برای شغل خودم متصور نیستم، بعد میخوام برم آرایشگر بشم. یعنی میخوام از این اینترنت رو اصلا تو کشور ما اینترنت خیلی ممنوعه، کار دیگه بکنه، بعد منم بگم واسرون بشه. آره واقعا با خیلی تو این حس و هوا بودن و اصلا اون انسجام تیمه داشت ببینه. بعد حتی مثلا تو بحرانات تضادهای آدمان عملا میشه، تیم‌ها از هم میپاشن. مثلا تو همون کتابی که من میخوندم میگفت توی بحران‌های اقتصادی که مثلا تو آمریکا بوده، آمار طلاق خیلی رفته بالا، چون حتی زن و شوهرها با هم یهو تضاد مثلا عقیده هاشون تازه مشخص میشه یا مسیرشون اصلا یهو جدا میشه. توی خب این تو شرکت هم همین اتفاق میفته. و چیکار کردی؟ همه تلاشمو کردم که انسجام تیممون رو بتونم حفظ کنم. شاید حالا 100% هم قطعا موفق نبودم. با بچه‌ها صحبت می‌کردم، سعی می‌کردم مثلا بزنم آرومشون کنم، بهشون اطمینان رو بدم که بالاخره شرایط درست میشه. مثلا یک دو تا بچه‌ها میگفتم ما خیلی نگران بودیم، با شما صحبت کردیم یه ذره دلمون قرص شد. کلا تو آدم آرامی هستی. من یه چیز میگم، یه خاطره میگم. ما تو اون بازه مدیرای استارتاپی گروه زدیم و مثلا شلوغ وای بدبخت شدیم بیچاره شدیم اینا. آقا نه چیز خاصی نیست، اول آرامش خودتون رو حفظ بکنید و 2-3 تا نکته آخرام کانالت هم فرستادی و قشنگی که و بابا دمش گرم رضایی ماشاءالله چیزه. ولی واقعا ازت یاد گرفتم تو اون بازی که زیاد بحرانی تو مدیریت بحران خیلی به نظر خیلی خوب که، چون به هر حال هم اقتضای سنت، به هر حال چندین سال تجربه از ما بیشتر داریم. خیلی پیر نیستم ولی خب به هر حال چند سالته؟ من 44 سال. 44 سال. 9 سال از من بزرگی، 9 سال بیشتر از من تجربه دارید. برای کم هم نیست برای دیگه سن من. این خیلی واقعا، چون بچه‌ها حالا جوان‌تر از ما تو گروه بودن، اصلا چیزای خیلی ناامیدی و بحث‌های مختلفی مطرح می‌شد که نه واقعا شما خوب دستی و فکر می‌کنم اونورم. پس بگی که با بچه‌ها بیشتر صحبت کردی، وقت بیشتری براشون گذاشتی، چجوری با بحث‌های مالی اینا تونستی کنار بیایی، یا مثلا فشارهایی که بود یا خودت اصلا ناامید شدی گفتی آقا اینترنت که تعطیله، ما داریم بیزنس روی اینترنت میکنیم؟ ببین اون چند ماه ما منفی بودیم، خیلی از کسب و کارها منفی بودن، ولی خب من از اون پسنداز اون چیزی که بود سعی کردیم ببریم جلو قضیه رو و تعدیل هم نداشتیم. حالا برخلاف خیلی جاهای دیگه تعدیل هم نداشتیم و بالاخره سعی کردیم یه مدتی خودمون رو وفق بدیم تا شرایط بهتر بشه دیگه. بسیار خیلی خوب. یه سوال دیگه بخوام بپرسم، بحث چالش‌های قانونی و چالش‌های رگولاتوری و اینا، شما باش مواجه هستید یا نه؟ نه تا حالا که نبوده چیزی، چون کار خاصی هم یعنی نه دیتای عجیب غریبی داریم، مثلا دیتایی هم که جتسو جمع آوری میکنه دیتایی که رو وب هست، یعنی چیز خصوصی و خاصی نیست.
چالش اونجوری نداشتیم، ولی شاید بزرگترین چالش جتسو همین ایرانی بودنشه. یعنی اینو می‌خواستم. یعنی معمولا آدما به خصوص حالا اینو نگه دار، بریم رو یه صحبت کامل درموش بکنیم. ولی رو بحث قانونی اینا، بحث بیمه و مالیات و نمیدونم اینکه مجوز و اینماد و اینا هیچ مشکلی نداره. مشکلی نداشت. اینا از شخصیت خودم رضا میاد. حالا مثلا اون موج داره تحت فشار، نه هیچ مشکلی نداره. هیچ مشکلی نداره اصلا. نه خدا. همه چی رفاله. چجوری رفالش کردی؟ عادت کردیم دیگه. نه اونا رو خب بالاخره میگم الان 17-18 سال کسب و کار داریم، ما داریم کار میکنیم دیگه عادت. آره روالش اینا میده. خب پس یعنی مشکل این برام مشکل حسابداری و مشکل مالی و اینا هیچ همه چی رواله دیگه. این هم یکی از به قول معروف اون asset های مهمیه که استارتاپ میتونه داشته باشه. یه فاوندری که به هر سابقه بسیار زیادی داره خیلی کمک میکنه روی اینکه یه سری چالش‌ها اصلا نداشته باشه. خیلی خوبه. دمتون هم گرم. میخوام برگردیم به اون موضوع خودت، اینکه خب یک ابزار ایرانی رو ما زیاد بهش توجه نمی‌کنیم راستش بخوای. یعنی میگیم که من همین اومدنی که با استاپ داشتم میومدم، ای بابا این نشان که ایرانی فلانو از خودشونو یا مثلا خوب نیست و ایرانیه دیگه، اصلا همین کلید واژه ایرانیه دیگه. چجوری باش مقابله کردیم؟ ببین سعی کردیم اعتماد ایجاد کنیم، چون حالا این حسه که میگه من خودم هم دارم یه وقتایی، یعنی میگم خب مثلا ایرانیه نیاد مثلا دیتاهای منو بخونه، نیاد یا نه اصلا ضعیفه مثلا این که خب ایرانیه دیگه، یعنی عقلشون انگار کمتر از چیز نمیدونم، یعنی ما عقلمون از خارج، من والا تو یه سری چیزا دارم میبینم به مراتب بهتر از این خارجیان ایران. ولی خب چرا اینجوریه؟ چیکار بکنیمش؟ چیکار کردیم؟ به مرور من همه تلاشمو کردم که این اعتماد رو ایجاد کنین که به هر حال جتسو چیز خوبیه، بیاین تستش کنین، بیاین ازش استفاده بکنین، ببینین که چجوریه و خب تا یه حد خوبی هم جواب داده. ولی مثلا من باز یه مثال بزنم، ما یه اکستنشن کروم داریم برای جتسو، فوق العاده اکستنشن خوبیه. یعنی شما نمونه خارجی نمیتونین پیدا کنین که همه امکانات این اکستنشن جتسو رو داشته باشه و با این سرعت و به این خوبی بتونه کار بکنه. ولی مثلا خب یه عده‌ای واقعا دیدشون اینه که بذار بریم از خارجی استفاده بکنیم. یا حتی من تو همین برهه یه آقای سئوکاری رفته بود یه توییت زده بود که من بزرگترین افتخار زندگیم اینه که تا حالا از ابزار ایرانی استفاده نکردم. من نمیدونم چه افتخاریه، ولی بعضی ها مثلا به حال خیلی تمایلی ندارن، ولی خدا رو شکر میگم ما همینطور در حال رشدیم و خیلی ها به اون اعتماد رو کردن. خب تا اینجا در مورد ابزار ایرانی که صحبت کردیم، اگه نظری دارید شما هم نظرید با ما که خب ابزار ایرانی بدن نیست، یا مثلا به نظر شما چیکار بکنیم که ابزار ایرانی رو بهشون اعتماد بیشتر داشته باشیم؟ اگه دوست داشتید دیگه کامنت بذارید. اگه هم تا الان لایک و سابسکرایب نکردید که هیچ چی دیگه، اگه نکردید دیگه بکنید لطفاً. خب مرسی تا اینجا با ما بودید و مرسی از شما. مرسی. چیزی مونده که خودت بگی که مثلا به درد مخاطب بخوره مثلا تو این مسئله که داشتی؟ نه من فقط مثلا میگم حالا یکی فکر میکنم تو این مسیر یادگیری خیلی مهمه. یعنی آدم اولش لازم نیست واقعا یه چیز عالی باشه، ولی مهم اینه که یه تیم یادگیرنده داشته باشه که بتونه تو اتفاقای مختلف کنار هم باشه و همه چی رو در کنار هم یاد بگیرن. و قبلا من همیشه فکر میکردم که همه چی رو باید بیام خودم ایجاد کنم، خودم درست کنم، خودم مثلا همه چی تو داخل تیم خودم باشه، و الان فهمیدم که خیلی اشتباه میکردم. خیلی وقت آدم میتونه با تیم‌های مختلف همکاری کنه. برون سپاری خیلی کار خوبیه. همه چی رو لازم نیست داخل تیم خودت درست کنی. میتونه به استارتاپ‌ها به نظرم خیلی کمک بکنه. درسته مثلا اولش فکر میکنم ما بودجه نداریم یا مثلا ارزونتر میشه اگه خودمون همه کارو بکنیم، ولی واقعا اینجوری نیست. خیلی کارا رو میشه با برون سپاری، با تیم سازی خیلی بهتر. مثلا شما چه کاری الان برون سپاری کردی؟ مثلا یعنی سوال اینجوریه که چه کارا رو میشه
برون سپاری کرد چه کار رو نمیشه برون سپاری کرد؟ تقریبا همه کاری رو میشه برون سپاری کرد به غیر از مثلا بخش فروش و پشتیبانی. یعنی حتی مثلا تیم فنی میتونه برون سپاری بشه، مارکتینگ میتونه بشه و خیلی بخشای دیگه و همه رو میشه. شاید مثلا حتی پشتیبانی هم خیلی ها با کال سنترهای مختلف کنن، ولی فکر میکنم مثلا دیگه اون کور اصلیه فروش و پشتیبانی که احتمالاً باید داخل شرکت باشه. چه چالشایی داره این آوتسورسینگ؟ مهمترین چالشش شاید این باشه که باید کار رو بتونیم خوب درست تعریف کنیم و انتخاب خوبی بکنیم و یه تیم خوب انتخاب کنیم برای این کار. نه این دوتا اتفاق بیفته خب فکر میکنم موضوع حل میشه. که عرضه و عملکردش چجوری میشه؟ ارزیابی عمل کرد به طور کلی من کاری که میکنم خودم اینه که انتظاراتم رو از هر کسی توی تیمم مشخص میکنم. یعنی براش مشخص به صورت مکتوب میگم من از شما این انتظارا رو دارم و وضعیت فعلی الان تو این نقطه ایم، انتظار دارم که مثلا تو این فاکتورها بتونیم بهبود پیدا کنیم یا این اتفاقا بیفته و بعد اینو اندازه گیری میکنیم و با هم صحبت میکنیم راجبش و جواب خوبی هم ازش گرفتیم. عالی. اوکی. شما دو تا شاخص داریم که خیلی مهم میشه برای ما تو استارتاپ ها. یکی CLV، یکی هم کک، هزینه جذب مشتری و بحث طول عمرش. شما هم دارید اینو یعنی اندازه گیری میکنید نمیکنید و الان چه شرایطی داره نسبت به هم؟ اگه بخوام صادق باشم همیشه اندازه گیری نکردیم، ولی توی بره های اندازه گیری کردیم، راجعش فکر کردیم، سعی کردیم بهبودش بدیم. خب مثلا این نشون نمیده که شما مثلا وضعیت بیزنست خوبه یا رشدت خوبه؟ چرا خیلی چرا اولویت نداره؟ میگم مثلا ککو شاید مثلا ما چون خیلی کمپین زیاد نمیریم و مدل میگم الان جتسو رو همجوری ولش هم میکنیم همجوری داره رشد میکنه، اصلا کاری هم باش نداریم یا مثلا برای همین خیلی مثلا محاسبش. ولی اگه بخوایم کمپین بریم یا با یه جایی مثلا یه دیلی بکنیم که بیاد مثلا برامون این کارو بکنه، قطعا خب کک لازمه که اندازه گیری بشه دیگه. اوکی. بسیار عالی. به عنوان سوال آخر، بزرگترین چالشی که تو این 3-4 سال جتسو داشتی یا کلن خودت به عنوان مدیر عامل مؤسس داشتی چی بوده؟ چجوری حلش کردی؟ چالش نداشتم. یا آوردی برای خود چالش؟ چالش کنم خیلی چالش عجیب غریبی نبوده. البته من خانومت رو بپرسم این سوال ولی شاید بزرگترینش همین داستاناییه که دولت و اینا دارن ایجاد میکنن، اینترنت داره محدودتر میشه. اصلا ما یه سری کانالایی داشتیم قطع میشد، نمیدونم. این چالش ها بیشتر از جنس بستر و اون فضاییه که واقعا باید باشه که کسب و کارها رشد کنن و نیست و هم داره محدودتر میشه. اینجوری که داره صاحبگاه هم داره محدود، ولی این چالش خیلی بزرگه. ولی نه اصلا چیز خاصی هم نیست، به هر حال حل میشه و این داستان. الان که داشتی در مورد صحبت میکردیم یه چیزی رو ذهنم رسید، اینم بپرسم و دیگه تمامش بکنیم که بیشتر از یه ساعت هم نشه. البته فکر کنم بیشتر شد، ولی حالا سعی می‌کنم اینو دیگه خیلی کوتاه صحبت کنیم در موردش. چالش روابط عمومی توی وب داشتی؟ یعنی به قول همون کسی که مثلا گفتش من تا افتخار میکنم که تا حالا از هیچ ابزار ایرانی استفاده نکردم، چالش منفی داشتی؟ یه موج منفی بر علیه شما راه افتاده یا نیافتاده یا چجوری حلش کردی؟ چه چالش این روابط عمومی شکلی داشتی یا نداشتی؟ تو جتسو نداشتیم خدا رو شکر. ولی مثلا یکی دو تا برهه بوده که برای مثلا شخص خود من مثلا برای ما چون امروز توی این اپیزودا بیشتر در مورد استارتاپ شما و خود شما داریم صحبت می‌کنیم. اوکی، اگه چالشی در مورد خودتون بود؟ مثلا ببین، مثلا من یه چالشی که چند وقت پیش فکر کنم تقریبا 4 سال پیش بود، 3-4 سال پیش بود.
من یه پستی گذاشته بودم راجع به اینکه مثلا بچه‌های دهه 70 یه سری ویژگی‌ها دارن. بعد اینم تازه نگفته بودم، خودم اینو نگفته بودم، یه نفر گفته که اینا یه همچین ویژگی‌هایی دارن، نظرتون چیه؟ بعد یه عده اومده بودن یه چیزی به اون اضافه کرده بودن که من نگفته بودم و بعد گفته بودن ایشون اینا رو گفته. و بعد یه حجمه اینجوری راه افتاد و منم هر چی سعی کردم توضیح بدم که بابا من هم چیزی نگفتم، من میگم یکی دیگه اینو گفته، بعد نظر خواستم و اینا، ولی اصلا موضوع رفت یه سمت دیگه و یه دم بعد حتی یه وقتایی فکر کردم با قصد و غرض این کارو دارم میکنن و مثلا یه چالش روابط عمومی بود من داشتم. تو همون بره ما یه تعداد زیادی از بچه‌های شرکتمون در 70 بودن، یعنی من اصلا با در 70 مشکلی نداشتم، یا خودشون هم میدونستن که مثلا یه همچین موضوع یا همچین چیزی نیست و نمیدونم من مثلا خیلی شاید تخصص روابط عمومی طورم نداشتم، یه کسی هم کنارم نداشتم اون بره خیلی کمک بکنه روی این موضوع. و چی شد؟ و هیچی به آنجور کردی به همون خدا درست به مرور دیاره. بعضی موقع به نظر این اتفاقات این شکلی که میفته، من اوایل خیلی حساس بودم که مثلا یه چیزی منفی در مورد دی سمینار بشه خودم میرفتم پیگیری میکردم و احساس کنم مثل منجلاب میمونه، مثلا انگار هی میری داخلش هر چقدر دست و پا بزنی بدتر میشه، یعنی از یه جای بعد مثلا میدونم مثلا اسنپی دیجیکالا اینا مثلا دفعه در موردش چیز منفی میاد از اینجا دیگه بیخیال میشن کلا، یعنی خیلی توجه زیادی بهش نمیکنن. نمیدونم واقعا درسته یا نه، حتما هم یه اپیزود در مورد چالش روابط عمومی صحبت خواهیم کرد با متخصصش. برای خودم واقعا سواله، ولی الان چیزی که به نتیجه مثل شما این که یه جایی ولش کن دیگه، دست و پا نزد، همش نسید بود. آدم‌ها با هم متفاوتن، برداشتاشون هم با هم فرق میکنه. مثلا به خصوص محتوای متنی یا حالا حتی مثلا یه محصول، چون نمیتونی همه رو همیشه راضی کنی، همیشه یه عده‌ای مخالف و معترض هستن و کارش هم نمیشه کرد. به نظرم مهم اینه که آدم تمرکزشو بذاره که بهتر بشه، رشد بکنه و به هر حال سعی کنه که اون نارضایتی‌ها رو یا حتی مثلا یه چیزایی که واقعا اصلا درست هم نیست اینا به حداقل برسه. مرسی. به عنوان حرف آخر این که به هر حال نمیدونم، من ازت تشکر میکنم از صحبت‌های خوبی با هم کردیم. فکر میکنم من عالی خاصی ندارم، والا به هر حال هنوز داریم ادامه میدیم. یه نصیحتی داریم خاطرم؟ نصیحت چیزی آرام باشید، مثلا آرام بگیرید. آره نه، با آرامش که خب همه چی میتونه حل بشه. آرامشو فکر کردن به نظرم مدیریت استرس، بحران. الان خب به هر حال شرایط تو جامعه ما شرایط جالبی نیست، هیچکی نمیتونه بگه الان همه چی خوبه و بالاخره گل و بلبله و اینها، ولی هر کسی هم یه مدلی خوشحاله. شاید یه نفر اینجا واقعا خوشحال نباشه و بهتره که خب مهاجرت بکنه و یه جای دیگه خیلی میتونه ارزش‌های بیشتر ایجاد کنه و اونجا خوشحال باشه. یه نفر هم هستش که خب دیدش اینه که من اینجا میمونم تا آخرین لحظه تلاشمو میکنم و دوست دارم یه چیزی بسازم و شاید آدم بهتره که اون چیزی که خوشحالش میکنه، اون کاری که بهش حس خوب میده، همون رو ادامه بده و بره جلو و سعی کنه کنار آدمایی باشه که با هم دیگه یه هدف مشترک دارن، یه چشم انداز مشترک دارن و از کنار هم بودن لذت ببرن. نکته خیلی مهمه دیگه، یعنی که زیاد به دور و بریا تا اون امواج منفی اینا توجه نکنه. اگه متمرکز روی هدفی متمرکز باشه، اونو به سرانجام برسون. دست شما در نکنه. مرسی از شما که پیش ما بودید و تا الان با ما بودید. در آخر هم از اسپانسر محترممون مرکز نوآوری ایران زمین هم تشکر میکنم بابت اینکه مقدمات این اپیزود رو برای ما فراهم کردن. از شما هم تشکر میکنم. دمتون گرم. مرسی. خداحافظ.